салом ва дуруд мегӯям ба ҳамаи шумо тамошобинони иззатманд ва мухлисони бешумори барномаи меҳмони истораҳо. имрӯз шанбе аст, рӯзи истироҳат. барои ҳамаи шумо истироҳати хубу бо фароғатро аз даргоҳи худованд орзумандам. салом алайкум апаҷон. мумкина чӣ пурсам? ба мо Шамсиддини Рустам лозим. медонед суроғай ӯ? медонам. Шамсиддин Рустам дар маркази дилҳои кушода кор мекунад. ҳозир саргарми машғулиятҳо аст. саломат бошед апаҷон, раҳмати калон. хуб тамошобинони азиз, мо кофта суроғаи як нафар ҳунарманди ҷавонро пайдо кардем. Шамсиддини Рустам, ҳунарманде ки баръакси дигар ҳунармандон бо бачаҳо, бо фарзандони имконияташон маҳдуд дар ҳамкорӣ аст. барои онҳо барои хушҳолиашон суруду мусиқӣ замзама мекунад, оҳанг менавозад. тамошобинони азиз, тавре шумо дида истодаед, инҷо ташкилоти ҷамъиятии дилҳои кушода аст, яъне ташкилоте ки дар он маъюбон ва кӯдакони имконияташон маҳдуд шояд зиндагӣ мекунанд ва ё дар он ҷо дарс мехонанд, ворид мешавем. بدون زنگ زدن اجازت پرسیدن ما کوفته سراغ شما اومدیم. فکر میکنم که ناراحت نیست شدید از بخبر اومدن ما. اولا سلام با تمام تماشاگران. من خرسند هستم که شما ما رو امروز خیلی خرسند کردید، یعنی که در به گفتگو به صحبت شما با اتاق کاری ما شدید. این خیلی خرسندی است. من ندارم از شما فجان. چقدر که شما شاید حال شدید، دیدن چقدر کودکان ما خرسندی و شادی دارند. صبح هر روزه ما همین گونه میشه با خنده کودکان. اینها یک درد دارند. اینها با واسطه موسیقی خود توابع میشوند. یعنی که طولی 7 سال میشود که ما با همین کودکان دارای امکاناتشان محدود کار و فعالیت بوده شدم. 90% کودکان امکاناتشان محدود با واسطه موسیقی تمام بخشی می‌برند. من موسیقی‌های موسیقی را با کودکان دارای امکاناتشان محدود می‌آموزم که این برای آنها خیلی خوب است. هر یک خنده آنها برای ما یک نیرو می‌بخشد که با واسطه موسیقی ما آنها را توابع می‌کنیم. خب اکثر هنرمندان ما کوشش می‌کنند که به توی معرکه‌ها زیاد بروند، مراسم‌ها و چرابینی‌ها اشتراک کنند. خب با قول معرفی شوند. برعکس آنها شما اینجا رو انتخاب کردید. چرا؟ سبب چی است؟ میدونید اپا جان،
چخیلی که قطعی اینها هم استفاده نشوی کس به حال دار نمیتونه، چون که طول 7 روز شما با اینها کار میکنم. کاری که دیگر است برای من پس پرده است، یعنی که بیشتر من با کودکان امکاناتش محدود این را با خود نزدیکتر میشورم، چون که برای من یک با کاری من اینها یک تبابت میبند برای من خیلی پیشروی است. که با واسطه موسیقی مثلا کودکانی که داروی فلج کودکان من سر هستند دست به واسطه تبلک اونها دستشان رست میشوند، با واسطه موسیقی با واسطه پیانو گاما منوزن با واسطه موسیقی اون پنجه‌های اونها رست میشود درست میشود. یعنی که موسیقی برای زیاد کردن انکشاف عقلانی کودکان کمک میکنند. این برای من خیلی خوب است. مادران و والدین همین کودکانی که امکاناتشان محدود است از کار شما راضی هستند؟ از همین مرکز دلخوشی شما راضی هستند؟ البته 100%، چون که همین طولی چند ماه در رخصتی بودیم، یعنی که در کارانتین بودیم، در همه معلوم است. مادران همه روزه با ما زنگ می‌زدن که معلم کی درس مسل میشود. ما طریق الکترونیک طریق اینترنتی با اونها وظیفه می‌دادیم که در خانه با کودکان خود مشغولیت گذارونند، در خانه مشق کنند، یعنی که بیکار نمونند. خب برای شما شمس‌الدین، برای شما یک جوان، یک هنرمند جوان دشوار نیست با کودکانی که واقعا اونها فهمیش خوب ندارن یا چشم اینو بینا دارن یا با گفتی خود شما امکاناتشون محدود است، دشوار نیست با چون شخصا کار کردن؟ راستی روزه اول دشوار بود. بعد ختم دانشگاه یعنی که بعد ختم صنعت من در مؤسسه دولتی مجمع تعلیمی تجربه کاری اجتماعی و اینواسیون با کار درآمده بودم. برای من خیلی مشکل بود، چون که من نزدیکی این کارو نمیدونستم. برای من مشکل بود. بعضی وقت میشد که با کودکان کار میکردم و همراه اونها گریه میکردم، در پناهی میشتم گریه میکردم هنگام کار، یعنی که با ما آموزاندن که قطعی هر یک کودک چه کار کردن در کار. ما هر یک کودک رو از روی دیاگنوستیک اونها کار میکنیم. با کودکان دارای اوتیسم تمام کارش دیگر است، با موسیقی لیکن کارش تمام دیگر است. کاری که ما با کودکان مثلا داون فلجی کودکان میکنیم با اوتیسم تمام دیگر مشغولیت ها میگذارونیم. اینها رو که آموختم برای من خیلی سبک است. خب هستن کودکانی که بعد وارد همین مرکز شما شدن پورا شفا یافته باشن؟ بله هستند، خیلی بسیار هستند. بسیاری کودکانی که به مرکز میآیند بعد چند ماه علاقه مشکل میخوان، بعد چند ماه علاقه اونها درست سخن کردن رو میآموزند، یعنی که درست قدم زدن رو میآموزند. اولش خود ما هم یک سبب میشه. بله. خب در جاده صنعت چی نقشه ها دارید؟ در جاده صنعت کوشش میکنم که چقدر که کارم با کودکان این کارش محدود پیش میروند، صنعت هم خیلی پیش رود. در جاده صنعت نقشه دارم که دومین البوم اختراع برای پیشکش تماشابینان کنم. ان شاء الله خدا خواهد روزهای نزدیک یک دو کلیپ نای من با پیشکش تماشابینان میگردن. بله. تماشابین اساسی ما، تماشابین همیشگی ما غریبانن، مهاجرانن، آنهایی هستند که دور از وطن کار و زندگی میکنن. به خاطر فراغت آنها میتوانید 4 مصرع از سر آنهای خودتان زمزمه کنید. سلام باشین نفر جان. البته چون که شخصی که در غریبی است به قدر پدر و مادر بیشتر میرسد. یک سود اینا آماده کردم در واسه مادر. میدونم که اون غریبانی که از ما دور هستند، از پدر و مادر دور هستند، به نهایت مادران خود انتظار هستند، پزبان هستند. 4 مصرع است که نو آماده کردم در واسه مادران میگم. با خاکی پای مادر نمی ارزم بیا و باز پندم ده که من محتاجی اندرزم. بکندم قرض دنیا را و قرضم نیست در عالم. بکندم قرض دنیا را و قرضم نیست در عالم. ولیکن من به نزد تو قیامت در تگی قرضم. ولیکن من به نزد تو قیامت در تگی قرضم. خب تمنیت شما به بیننده عزیز ما و تمام تماشابینان
تمنیاتی آنها دارم که همیشه در لبانشان خنده باشد، یعنی که هیچگاه زیخی را نبینند. خداوند در هر جای هست نگهبانتان باشد. تماشابینان عزیز، دوستداران برنامه مهمان استاره ها، یک صحبت کوتاه داشتیم با هنرمند جوان و امیدبخش شمس‌الدین رستم که کار و فعالیتش عینی حال امروز در مرکز دلهای گشوده است، یعنی که کار با کودکانی که امکانیتشان محدود است. تا دیدار، خداحافظ. اگر بدانی به مثلا اگر بخوانی من نظرم خانه برگردم ای خانه برگردم دیرم نمیستوزد چی رو بر باچه ای مردم دیرم نمیستوزد چی رو بر باچه ای مردم اگر بدون